پس با آدم‌هایی باید ما معاشرت بکنیم که یک باری رو با خودشون داشته باشن. این بار میتونه بار علمی باشه، بار شخصیتی باشه، از نظر ظاهری و زیبایی باشه، از نظر عزت نفس یا اعتماد به نفس باشه و صرفاً به جهت اینکه یک دختر یا یک آقای زیبایی هستن با اندام زیبا این کافی نیست، چون در پس این موضوع ممکن هیچ چیزی نباشه. به نام خدا با درود و مهر. به سیاه سفید خاکستری خوش آمدید. من رایا کاکاوند هستم و در اینجا به بررسی روابط عاطفی، انسانی و اجتماعی بین آدم ها میپردازیم. امیدوار هستم که مطالب براتون جذاب باشه و اونها رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. اگر همچنان ما رو سابسکرایب نکردید خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب از زیر همین ویدیو بزنید و با اشتراک گذاشتنش با دوستانتون در رفع مسائل و موارد عاطفیشون کمکی کنید. با سپاس. خب آدم ها رو ما گاهی وقتا خودمون خراب میکنیم. یعنی آدم هایی هستن که وفادار هستن، آدم هایی هستن که سر به زیرن و در مسیر درست زندگی حرکت میکنن، اما ما با کنترل ها و گیر دادن های بی دلیل اونها رو به این سمت سوق میدیم که میگه وقتی که من کاری رو انجام نمیدم و مورد مؤاخذه قرار میگیرم، بعد از یه مدتی این احساس بهش دست میده که من که دارم این جنگ روانی رو تحمل میکنم، پس بگذار خیانت رو انجام بدم که حداقل پیش خودم راحت باشم و اگر سرزنشی میشم حداقل دلیلش برای خودم موجه باشه. این رفتار کاملا رفتاریه که بین آدم ها رخ میده. یعنی ما سعی میکنیم اون طرف مقابل و پارتنرمون رو یک جوری کنترل بکنیم که فقط برای ما باشه. اهمیت دادن، اون که شما یک نفر رو دوست داشته باشید و اون رو برای خودتون بخواید، چیز بدی نیست، اما باید یک اعتدالی رو هم رعایت بکنید. وقتی که ما چرخه تعادل رو به هم بزنیم، طبیعتاً هر آن چیزی که در این رابطه اتفاق میفته از تعادل و بالانس خودش خارج میشه و گاهی اتفاقات بدی رو برای اون رابطه رقم میزنه. در ویدیوی قبلی راجع به آدم‌هایی که وارد روابط متفاوتی میشن یک اشاره کوچیکی کردم که در اینجا بیشتر بهش میپردازیم. ببینید، ما یه گاهی وارد روابطی میشیم که مبتنی بر استفاده است، سوء استفاده است. گاهی این روابط بر اساس آن چیزیه که ما ازش انتفاع میبریم و منتفع میشیم و نفع برای ما داره. گاهی وقتا وارد روابطی میشیم که صرفاً روابط جنسیه و طرف مقابل رو فقط به عنوان پارتنر جنسیمون میبینیم. گاهی وقتا وارد روابطی میشیم که همه جور رابطه ای رو داریم غیر از تعهد. همه اینها روابطیه که ممکنه همه ما باهاش برخورد داشته باشیم یا حداقل یک بار تجربهش کرده باشیم. آدم‌هایی که وارد روابط بدون تعهد میشن، آدم‌هایی هستن که امروزه در جامعه ما بهشون میگیم ازدواج سفید. یعنی میان یک رابطه خیلی سفت و سخت و جدی رو با یک نفر شروع میکنن، همونقدر به همدیگه گیر میدن، همونقدر برای همدیگه به قول معروف شاخ و شونه میکشن، تهدید میکنن، محدود میکنن، ولی در نهایت هیچ گونه تعهد کاملی به همدیگه ندارن و هر جایی هم که به مسئله برخورد میکنن یکی از اونها چمدونش رو جمع میکنه و از اون رابطه خارج میشه. پس آدم ها سعی میکنن تا جایی که امکانش هست از اون رابطه استفاده بکنن، لذت ببرن، خودشون رو به چالش بکشن و در نهایت بدون هیچ گونه تعهدی از اون رابطه خارج بشن. رابطه های دیگه مبتنی بر سوء استفاده است. یعنی من وارد یک رابطه میشم که صرفاً طرف مقابلم رو کنترل بکنم، عقده های شخصیم رو روش پیاده بکنم، اون آدم رو مطیع و محدود بکنم و از این رابطه لذت ببرم، که این دست اتفاقات هم متاسفانه در جامعه ما بسیار هست. خیلی از آدم ها درگیر این گونه روابط میشن که معمولا سرانجام خیلی جالبی هم برای هیچ کدوم از طرفین نداره. رابطه بعدی رابطه های بدون تعهد با انسان متأهله. یعنی شما وارد یک رابطه با یک شخص، با یک خانم، با یک آقای متأهل میشید و یک سری سوء استفاده از اون رابطه رو برای خودتون به وجود میارید.
حالا ممکنه سوء استفاده مالی باشه، ممکنه عاطفی باشه، ممکنه جنسی باشه. یعنی طرف مقابل میاد وارد اون رابطه میشه، از هر ابزاری که به دستش میاد استفاده میکنه. بعد یه مدتی هم طرف مقابل رو با هزاران لطماتی که به جسم و روح و ذهنش وارد کرده بدون دلیل یا با دلیل رها میکنه، که این هم آسیب‌های بسیار زیادی رو برای اون خانم و یا اون آقا به وجود میاره. گاهی وقتا وارد ارتباطاتی میشن که از امکانات طرف مقابل استفاده بکنن. گاهی وقتا این که مثلا دوست پسرم یا دوست دخترم ماشین خوب داره، خونه خوب داره، ویلای خوب داره، سعی میکنن که از امکانات اون شخص برای نمایش دادن آن چیزهایی که خودشون ندارن استفاده بکنن. ببینید تمامی این روابط برای همه ما ممکن اتفاق بیفته. همه ما آدم‌های آرمانگرایی هستیم، ایدئال طلبیم و دنبال این هستیم که بهترین زندگی ها را تجربه بکنیم. اما این دلیل بر این نیستش که ما از امکانات یک نفر دیگه استفاده بکنیم برای اینکه عقده‌های خودمون رو باز بکنیم. آدم‌ها میان وارد یک رابطه میشن برای اینکه بتونن یک رابطه رو بسازن، نه اینکه صرفاً به عنوان یک مصرف کننده وارد اون رابطه بشن، از اون رابطه استفادهشون رو بگیرن و اگر یک نفر با موقعیت بهتری، چه از نظر اخلاقی، چه ظاهری، چه مالی و چیزهای دیگه، فاکتورهای دیگه داشت، نفر قبلی رو رها بکنن و وارد رابطه بعدی بشن. دیدم خیلی بارها این اتفاق رو دیدم که به صرف داشتن یک ماشین خاص، یک دختر خانم در یک اکیپی کاملا دست به دست شده. یعنی اگر یک خودروی خاصی وجود داشت و مالکش تغییر میکرد، اون خانم رغبت این رو نشون میداد که با اون مالک جدید هم به صرف داشتن اون خودروی جدید ارتباط برقرار کنه. پس ببینید ما داریم به کجا میریم. یعنی جامعه ما داره به چه شکلی، به چه سمتی حرکت میکنه. آدم ها درگیر اتفاقاتی میشن که خواسته یا ناخواسته اونها رو درگیر مسائل عاطفی میکنه. وقتی که شما با یک نفر وارد رابطه جنسی میشید، حالا به هر دلیلی که وارد اون رابطه شدید، طبیعتاً یک بار عاطفی رو هم در وجود خودتون شکل میدید و یک احساس عشقی رو با تجربه میکنید با اون شخص. یعنی اگر غیر از این باشه که دیگه اسمش ارتباط نیست و چیز دیگه ایه. آدم ها میان بعد یک تایم حالا کوتاه یا بلند این عاطفه و احساسشون رو درگیر میکنن، بعدش میخوان خروج پیدا بکنن از این رابطه، دچار لطمات بسیار زیادی میشن. این لطمات رو با خودشون حمل میکنن و در رابطه های بعدی این اثر منفی که جسم و روح و روانشون آسیب زده رو به صورت ویروسوار به نفر دیگه منتقل میکنن. خب ما چرا باید یک چرخه معیوب رو انقدر ادامه بدیم؟ چرا باید کاری بکنیم که دیگه نتونیم با یک انسان هدفمند شروع بکنیم، صادقانه تلاش بکنیم، جلو بریم و یک زندگی نرمال رو بسازیم؟ همه دنبال چیزهایی هستن که هرگز تجربه نکردن، اما حاضر هم نیستن که هیچ گونه تلاشی برای ساختن و به دست آوردنش بکنن. همه ترجیح میدن که از امکانات نفر بعدی استفاده بکنن. طرفی هستش که هیچ امکاناتی رو در زندگیش نداشته، امروز توقع X مقدار مهریه داره، توقع X مقدار درآمد ماهانه داره، X مقدار هزینه داره. خب طبیعتاً شما به عنوان یک انسان معمولی که قاعدتاً کسانی که این چنینی فکر میکنن از همه چیز تهی هستن، نمیتونن این بار رو برای خودشون به وجود بیارن و به چیزی دسترسی پیدا بکنن. آدم هایی که از درون قوی هستن، قدرتمند، خود ساخته هستن، آدم هایی که به قول معروف هر چقدر پربارتر سر به زیرتر، آدم هایی کم توقع تری هستن، آدم های سازگارتری هستن در رابطه. پس با آدم هایی باید ما معاشرت بکنیم که یک باری رو با خودشون داشته باشن. این بار میتونه بار علمی باشه، بار شخصیتی باشه، از نظر ظاهری و زیبایی باشه، از نظر عزت نفس یا اعتماد به نفس باشه و صرفاً به جهت اینکه یک دختر یا یک آقای زیبایی هستن با اندام زیبا، این کافی نیست، چون در پس این موضوع ممکنه هیچ چیزی نباشه. قصد توهین ندارم، خیلی از عزیزانی هستن که هم
ظاهر زیبا دارن، هم باطن زیبا دارن و هم فکر و اندیشه بزرگی. اما اون چیزی که داریم در کلیات جامعه، در کف جامعه میبینیم، چیزی هستش که متاسفانه داره به صورت خیلی وحشتناک از کف جامعه ما رشد پیدا میکنه. الان سن فحشا در مدارس به 12 سال رسیده، سن اعتیاد به مواد مخدر به 13 سال رسیده، روابط جنسی همینطور. خب طبیعتاً کسی که در این سن همچین چیزهایی رو تجربه میکنه، وقتی که میخواد وارد دوره جوانیش بشه، میخواد چه چیز دیگه ای رو به خودش ارائه بده یا چه چیز دیگه ای رو تجربه نکرده و منتظره که تجربه بکنه. با اولین اختلافی که بینشون به وجود میاد، سریعا اون رابطه رو به هم میزنه و از اصطلاحاتی که جدیداً مد شده استفاده میکنه و اصطلاحاً میگن کنسله. من معنی این تعاریف رو نمیفهمم، چون ادبیات ما این ادبیات نیست. حداقل نسلی که من باهاش بزرگ شدم، ما یه حدود و یه احترامی رو برای یک سری چیزها و یک خط قرمزهایی رو هنوز برای خودمون رعایت میکنیم. انتظار ندارم که همه مثل من فکر بکنن و من خودم رو مبرا از چیزی نمیدونم، اما ما یه اصول اخلاقی رو تا جایی که تونستیم سعی کردیم رعایت بکنیم که امروز حداقل خودمون و اطرافیانمون آدم‌های سالم‌تری باشیم، در صورتی که همه ما هم خطاهای بسیار زیادی کردیم. اما وقتی راجع به سکس صحبت میشه، دختر و پسری که از 12-13 سالگی رابطه جنسی رو تجربه کردن، اون وقته که در تعدد این ارتباط باعث میشه که دچار تنوع طلبی بشن. یعنی دیگه اون یک نفر اونها رو ارضا نمیکنه، اونها رو سوق میده به سمت روابط بزرگتر و گسترده تر. این تعدد ارتباطات باعث میشه که جامعه ما از کف جامعه دچار یک فساد و فرو رفتگی بشه. وقتی که این اتفاق رو داریم تجربه میکنیم، باید حواسمون باشه که از رگ گردن به ما هم نزدیکتره. یعنی ممکنه برای ما هم این اتفاقات رخ بده، چون هیچ کسی مبرا یا مستثنا از این داستان نیست. قرار این آدم وارد جامعه بزرگتر بشه، وارد دانشگاه بشه، وارد محیط کار بشه، وارد محیط اجتماعی بزرگتری بشه. خب طبیعتاً با این روحیات و اخلاقیات طبیعتاً یک ارتباط سالم و پویا رو نمیتونه شروع بکنه. چرا؟ چون به تنوع طلبی عادت کرده. وقتی که لذت یک رابطه خوب رو تجربه میکنه، دنبال تجربه بیشتره. مثل اعتیاد میمونه. اول از یک دوز خیلی کم شروع میشه و بعد از یه مدتی دوز افزایش پیدا میکنه. وقتی که اون دارو یا اون مخدر دیگه جوابگو نباشه، دنبال یک چیز قوی‌تر و سنگین‌تر میره. طبیعتاً این در روابط انسانی هم صادقه. ما به هر چیزی که اعتیاد نامتعارف داشته باشیم، این همون چیزیه که ریشه زندگی ما رو از بین میبره. پس باید بدونیم که امروز در دایره تاثیرگذاری ما چه اتفاقاتی داره برای ما، برای نزدیکانمون و عزیزانمون میفته. همه ما همه چیز رو داریم تجربه میکنیم، چه مستقیم چه غیر مستقیم. گاهی وقتا در یک رابطه زناشویی انقدر مشکلات زیاده، ولی میبینی که سالها دارن با همدیگه ادامه میدن. وقتی ریشه یابی میکنی میبینی که از نظر بار عاطفی و بار جنسی و سکس از کیفیت بسیار بالایی برخوردارن. مشکلات و مسائل زندگی برای همه ممکنه وجود داشته باشه، اما اون رابطه با کیفیت و پرحرارت حفظ کرده، اون خانواده رو حفظ کرده. اما یه موقعی میبینی یک طرف اون گرما و اون اشتیاق رو نداره. خب طرف مقابلی که از این اشتیاق بهره زیادی داره قراره چی کار بکنه؟ طبیعتا اون زندگی رو رها میکنه و دنبال این میگرده که اون لذت‌هایی رو که میخواد رو در نفرات دیگه پیدا بکنه و با اونها تجربه بکنه. این اتفاق داره در جامعه ما خیلی میفته و تمام این عوامل باعث این میشه که بنیان اخلاقی و خانوادگی در بین ما از بین بره. چرا؟ چون هیچ کسی نمیتونه به طرف مقابلش اطمینان بکنه که آیا این لحظه‌ای که اون رو تنها میذاره ممکنه با کس دیگه وارد ارتباطی بشه یا نشه. ببینید خیلی این صحبت کلیه، قصد توهین ندارم،
اما باید این دقت رو داشته باشیم که نه با عینک بدبینی، با شکاکی، با بددلی بخوایم طرف مقابلمون رو متهم به خیانت بکنیم، اما باید خودمون رو تقویت بکنیم. باید خودمون رو در شرایط قرار بدیم که طرف مقابلمون هیچ گونه کمبودی رو در رابطه با ما احساس نکنه و این نیاز رو در خودش نبینه که با نفر بعدی یا نفر سومی این کمبودها رو بخواد جبران بکنه. اگر ما سطح توقعمون رو در رابطه معقول نگه داریم، منظم نگه داریم، همه چیز رو در یک استاندارد مشخصی حفظ بکنیم، اون رابطه یک رابطه سالم میشه، مداوم میشه و ادامه دار. همه ما دوست داریم که یک زندگی آروم و بدون چالش رو داشته باشیم، اما آدم‌هایی هم هستن که آدم‌های چالشگری هستن، یعنی از آرامش لذت نمیبرن، هیجان رو دوست دارن، اون شلوغی و اون دعوا و اون بحث‌ها رو دوست دارن و ازش لذت میبرن. خب طبیعتاً عرض کردم یا این آدم‌هایی هستن که ما رو به جایی میرسونن که درگیر آسیب‌های شدیدی میشیم، یا سعی میکنن که ما رو هم شبیه خودشون بکنن و ما رو هم به آدم‌های چالشگری تبدیل بکنن. همه این صحبت‌ها در راستای اینه که ما بتونیم یک ارتباط ویژه‌ای رو با خودمون و پارتنرمون داشته باشیم. اگر میبینید که در قسمتی از رابطتون دچار کسری یا کاستی هستید، سعی کنید که خودتون رو هماهنگ بکنین با طرف مقابلتون. هیچ کدوم از آدم‌ها شبیه هم نیستن و قرار هم نیست که ما شبیه هم باشیم. قرار متفاوت باشیم. اصلا تمام این زیبایی‌های جهان هستی در تضادها خودش رو نشون میده. اگر همه چیز خوب باشه، چیزی به نام بد وجود نداره یا برعکس. پس ما طبیعتاً باید دنبال جفتی بگردیم که متضاد ما باشه تا اون تفاوت‌ها اون زیبایی رابطه رو برای ما به وجود بیاره. اما نه اینکه با آدم‌های درگیر، آدم‌های بیمار، آدم‌های شکاک و آدم‌های مریضی که روح و روان ما رو بهش آسیب میزنن وارد ارتباط بشیم و از این ارتباط دچار آسیب و صدمه بشیم. خیلی از آدما هستن که صدمه دیدن یا صدمه خوردن رو دوست دارن، یعنی حتی در رابطه جنسی و سکسی که دارن هم دوست دارن که به صورت خشن مورد ضرب و شتم قرار بگیرن، سکس خشن و دردآوری رو داشته باشن و خب اصطلاحش هم خیلی از آدم ها میدونن دیگه، به اصطلاح میگن BDSM، که در نهایت اون دچار آزارهایی میشه که به جسم خیلی بیشتر از روح و روان آسیب میزنه. اما خب خیلی ها این سبک از لایف استایل زندگی رو این شکلی دوست دارن که راجع به روابط جنسیشون رابطه‌های پرخطر، خشن و پر ریسک داشته باشن. ممکنه در یکی از همین رابطه‌های خشونت آمیز آسیب جبران ناپذیری به وجود بیاد. اما در کل جهان آدم‌هایی هستن که این سبک از ارتباطات رو دوست دارن با توجه به پذیرش تمام خطرات و ریسک‌هایی که داره. موضوع من صحبت فقط صرف سکس نیست. صرف این هستش که ما ممکنه در همه چیز اینجور رفتارهای خطرآمیز رو ببینیم و از کنارش به سادگی عبور کنیم. یعنی اگر آدمی که داره وارد زندگی ما میشه آدم خشنیه، آدم کنترلگریه، آدمی هستش که از سکس خشن لذت میبره، آدم پرهیاهو و پر سر و صداییه و آرامش روانی خودش و ما رو از بین میبره، باید به این نکته توجه بکنیم که در طول زمان چقدر قراره برای ما مخاطره آمیز و خطر آفرین باشه. چون تنها ما نیستیم. عرض کردم دایره تاثیرگذاری. وقتی که ما از یک سری چیزهایی که دوستشون نداریم مجبور میکنیم خودمون رو که تحمل بکنیم، ممکنه برخی از اطرافیان ما هم دچار سوء تفاهم فکری بشن و فکر کنن که حقیقت یک رابطه همینه و از ما الگو بگیرن، در صورتی که ما داریم اونها رو گمراه میکنیم. پس همه اتفاقی که در سراسر زندگی حالا 80 70 100 ساله‌ای که قرار ما داشته باشیم، قرار ما تجربه کنیم، مبتنی بر آرامش، عشق و لذته. اگر قرار باشه هر کدوم از اینها زندگی ما رو به چالش‌های وحشتناک برسونن، ترجیحاً شروعش نکنیم بهتره. متاسفانه در فروردین 1404 تعداد زنکشی در یک ماه 21 نفر اعلام شد. خب این آمار بسیار وحشتناکه. همه این خانوم ها
توسط پارتنرشون یا محارمشون یا نزدیکترین افراد زندگیشون به قتل رسیدن و از بین رفتن. خب پس ما چرا وقتی میدونیم و میتونیم که جلوی یک سری از این اتفاقات وحشتناک رو بگیریم چرا نگیریم؟ چرا خودمون رو به قول معروف به کوچه علی چپ بزنیم و بگیم مرگ برای همسایه است و شامل حال ما نمیشه؟ در تمامی روابطی که منجر به همچین حوادث ناگواری میشه، در ابتدای این رابطه میبینید که این رابطه با چالش‌های پرخطری شروع شده، اون رد فلگ ها رو از اول نشون داده ولی ما توجه نکردیم، ادامه دادیم برای اینکه ممکنه بهتر بشه، ممکنه تغییر بکنه، ممکنه بر اساس اون انتفاع و سودی که اون رابطه برامون داشته باشه درش مونده باشیم، یا ممکنه از ترس تنها شدن و بیکسی. هر کدوم از این موندن ها دلایل خاص خودش رو داره. پس بیایم توجه بکنیم که داریم وارد چه رابطه‌ای با چه شخصی میشیم، قراره که چی به دست بیاریم و چه چیزهایی رو از دست بدیم و آدم‌هایی که در سیرکل ما قرار دارن رو چجوری و قراره به چه شکلی به سمت راه درست زندگی هدایت بکنیم. خوشحال میشم که نظراتتون رو با من به اشتراک بگذارید، سوالاتتون رو در کامنت ها بپرسید، در حد توان و بضاعت جواب خواهم بود و امیدوار هستم که در صحت و سلامت، شاد و پاینده و پیروز باشید.